بعضی رفتنا صدای در ندارن، نه خداحافظی، نه بغض، نه حتی یه نگاه آخر. یه روز بیدار میشی و میبینی طرفت دیگه نیست و تو موندی با یه خونه ساکت و کلی صدا توی سرت. تا چند شب پیش هنوز باور نمی کردم که اون حرف ها واقعی بوده. خودمو قانع می کردم که کیان فقط عصبی بود یا شاید یه اشتباه لفظی بود. ولی یه شب ساعت حدود 9 بود، نشسته بودم روی کاناپه، چراغا خاموش بود، تلویزیون روشن ولی صداش قطع. منتظر بودم بیاد، نه واسه این که چیزی بپرسم، فقط واسه این که بیاد. اومد، آروم درو باز کرد و یک کیسه دستش بود. بوی غذای بیرون می اومد. سرش تو گوشیش بود. حتی یه بارم نگام نکرد. اومد گذاشت غذا رو روی اوپن، گفت خوراک گرفتم، اگه خواستی بخور، و رفت سمت اتاقش. من همونطور که بودم موندم، مثل یه مجسمه. اشکام داشتن بی صدا می ریختند، ولی دیگه حتی حال جمع کردنشونو هم نداشتم. اون شب دیگه مطمئن شدم این آدم از توی رابطه رفته، ولی فقط هنوز بدنش اینجاست. بعد اون شب هر شب دیر می اومد. بعضی شبا اصلا نمی اومد. یه بار پرسیدم کجایی؟ گفت توی همین شهر، نگران نباش. ناراحت نشدم، چون دیگه هیچی برای ناراحت شدنم نمونده بود. یه روز عصر داشتم لباسشو جمع می کردم که ببرم خشکشویی. گوشیش افتاد زمین. خاموش نبود. صفحه روشن شد. یه پیام بالا اومد. فقط یه جمله بود: پس کی میای پیشم؟ من دیگه تحملشو ندارم. اسم دختر مهسا بود. ناشناس نبود. یه بار خودش بهم معرفیش کرده بود. این مهساست، دوست دوره زبانم. خیلی آدم خفنیه. خفن که بود، چون بلد بود چجوری مرد منو از من بگیره. نفهمیدم چجوری نشستم. فقط یه لحظه دیدم روی زمینم، گوشیش توی دستم، اشکام روی لباساش. اون شب وقتی اومد گوشی رو گذاشتم جلوش، بدون دعوا، بدون فریاد. فقط گفتم مهسا از من قشنگتره. یه لحظه فقط نگام کرد، نه شوکه شد نه دفاع کرد. فقط گفت خب لیلا، تو از اول هم میدونستی این ازدواج برای من یه راه بود، نه یه مقصد. همون جا قلبم ترکید. فهمیدم من فقط یه راه بودم، یه پل بودم برای اقامتش، یه نقش بودم توی یه نمایش. و بعد بلند شد، کتشو برداشت و گفت من چند شب نمیام، میخوام فکر کنی، ببینی واقعا چی میخوای، چون من بیشتر از این نمیتونم بازی کنم. و رفت بدون خداحافظی، بدون بغل آخر، بدون یه بار گفتن متاسفم. و من موندم با خودم، با تنهایی، با اون همه خاطره‌ای که دیگه ازش متنفر بودم. گاهی وقتا قشنگترین آغوش اونیه که خودت به خودت میدی. وقتی همه رفتند، وقتی کسی نپرسید حالت خوبه یا نه، اون لحظه‌ای که با چشمای خیس میگی باشه لیلا، خودت بلدی بلند شی. اون شب که رفت یه هفته نیومد، نه تماسی، نه پیامی، نه حتی یه سوال ساده: زنده ای؟ منم زنگ نزدم، نه از غرور، از خستگی.
خسته شده بودم از اینکه باید هی دنبال کسی بدوم که یه روز خودش دنبال اقامتم بود، ولی حالا من شدم اضافه. تو اون یه هفته همه ی کارایی که همیشه براش میکردم واسه خودم کردم. قهوه درست کردم، ولی این بار فقط واسه خودم. غذا پختم، حتی اگه 2 قاشق بیشتر نمیخوردم. لباس شستم، خونه رو مرتب کردم، گریه کردم و بازم بلند شدم. یه شب حدود ساعت 2 نصف شب در باز شد. کیان اومد، مست، لباسش خاکی و صورتش خسته، ولی چشمش پر از خونسردی. تا منو دید گفت هنوز اینجایی؟ فکر کردم رفتی. یه لبخند مسخره زدم، گفتم تو که فکر نمی کردی من بی خونت، بی تو نمیتونم زندگی کنم؟ آره. هیچ چی نگفت، رفت توی اتاق در و بست. و اون شب آخرین شبی بود که توی اون خونه بود. فرداش یه وکیل اومد، یه نامه آورد، درخواست طلاق بود. امضاش کردم بدون حرف. قلبم 1000 تیکه شد، ولی دستم نلرزید. وقتی وکیل رفت توی خونه چرخیدم، به در و دیوار نگاه کردم، انگار همه چی بوی اون لعنتی رو میداد. همون روز وسایلم رو جمع کردم و اون روز از اون خونه زدم بیرون. رفتم یه اتاق کوچیک توی محله آروم. از صفر شروع کردم، با دل داغون، با یه قلب له شده، ولی با یه روح زنده. صبحها کار می کردم توی کافی شاپ، شبها گاهی توی یه سوپرمارکت. زندگی آسون نبود، ولی واقعی بود. دیگه کسی نبود که بخواد از روم رد شه. دیگه کسی نبود که نگام کنه و قلبش جای دیگه باشه. من مونده بودم و خودم، ولی باور کن خودم برای خودم کافی شدم. 2 سال گذشت، پر از درد، پر از تنهایی، پر از سکوت، ولی پر از رشد. الان وقتی تو آینه نگاه میکنم یه زن رو میبینم که شاید قلبش 1000 بار شکسته، ولی هنوز لبخند داره. زنی که از پله بودن در اومده و واسه خودش یه ساختمونه، محکم، واقعی، با پایه های خودش. نصیحت آخر من به تویی که این داستانو شنیدی، اگه تو هم مثل من یه روزی احساس کردی یه ابزار بودی، یه پله موقتی، یه پل واسه عبور، بدون تقصیر تو نبود. تو بد نبودی، تو زیادی خوب بودی برای آدمی که هیچ وقت اندازه خوبی‌هات نبود. و یادت باشه هیچ وقت صدای اشک‌هاتو خفه نکنی. گریه کن، ولی بعدش بلند شو. خودتو بغل کن، خودتو ببخش و به خودت بگو من هنوز زندم، هنوز میتونم دوباره عاشق خودم بشم. اگه این داستانو حس کردی، اگه خودت یا یه نفر دیگه تو این سایه ها زندگی کرده، اگه میخوای صدای دل شکسته ها شنیده بشه، کانال سایه های خیانت رو سابسکرایب کن. ما اینجاییم واسه اونایی که سکوتشون از فریاد دردناک تره. قلب تو، اشکاتو و قدرت تو پنهون نکن. تو دیده میشی، تو شنیده میشی اینجا کنار من.